اگه فکر میکنی گرونترین مراسم عروسی قرن مال شاه‌ها و شاهزاده هاست، سخت در اشتباهی. تا آخر این ویدیو با من همراه باش تا بفهمی این عروسی چند برابر عروسی شاهزاده هری و مگان در انگلستان هزینه داشته. سلام گرونترینا، پر انرژی بریم برای این ویدیو. شاید انگلیسی‌ها فکر کنن مراسم ازدواج شاهزاده هاشون توی دنیا بی‌نظیره، اما هندی‌ها روی انگلیسی‌ها رو بالاخره با این عروسی کم کردن. پسر ثروتمندترین مرد کشورشون مکیش آمبانی که قبلا ویدیوی کاملی در مورد خونش تهیه کرده بودم و لینکشو بالا براتون میذارم که اگه ندیدید ببینید، اسمش آنانت آمبانیه که با رادیکا مرچنت دختر وارث صنایع داروسازی کشور هند ازدواج کرده. مدت هاست در مورد تدارکات عروسی اونا خبرایی گفته میشه و در چندین مرحله پیش مقدمه و نامزدی و خلاصه مراسم مختلف به استقبال عروسی رفتن. جشن عروسیشون توی بمبئی و مقابل چشمان 5000 نفر از ثروتمندترین افراد جهان بوده. از جمله دعوت شده ها هم برای شرکت در این مراسم کیم و کلوی کارداشیان و بوریس جانسون و تونی بلر نخست وزیران اسبق بریتانیا و پریانکا چوپرا بازیگر هندی و نیک جوناس همسر خواننده‌اش بودند. در کشوری که میلیون ها نفر در فقر زندگی میکنن، برگزاری این مراسم و جشن ها هم حس کنجکاوی مردم و هم خشمشون رو برانگیخته. خانواده آمبانی 100 هواپیمای جت خصوصی رو برای پرواز مهموناشون از سراسر جهان به هندوستان برای شرکت در این مراسم ازدواج 3 روزه که در گرونترین مکان جهان برگزار می شده رزرو کردند. پرداخت هزینه رزرو اقامت در هتل 5 ستاره بمبئی برای مهمانان به عهده خانواده آمبانی بوده. قبل از برگزاری مراسم ازدواج اصلی در ماه مارس یه مهمونی نامزدی گرفتن که ریحانا رو به عنوان خواننده دعوت کرده بودن و 1200 نفرم مهمون داشتن که ریحانا عملاً براشون سنگ تموم گذاشته که البته برای 90 دقیقه اجرا هم 5 میلیون پوند دستمزد گرفته بوده. این مهمونی 126 میلیون پوند هزینه‌اش بوده که توی این مراسم 2500 آیتم غذایی داشتن و مهمونایی مثل بیل گیتس و مارک زاکربرگ و دختر ترامپ حضور داشتن و تازه کلی هم به جای هدیه دادن هدیه گرفتن. موقعی رفتن این مهمونا کلی خانواده آمبانی بهشون کیسه های طلا، حاوی گردنبند طلا دادن، کفشای گرون قیمت، کیفای برند لویی ویتون، لباس شب مجلل و شمع‌های معطر دستساز. حتی دعوتنامه مهمونا در صندوق‌های طلایی مملو از هدایا بوده که هزینه ساختش 6770 پوند بوده. مردم فکر می‌کردن که بالاخره جشن عروسی این آقازاده تموم شده، اما غافل از این که فقط نامزدی بوده و حسرت کشیدن‌ها هنوز ادامه داره. اگه تا اینجا راضی بودی لایک کن و این ویدیو رو برای اون دوستات که عاشق عروسی‌های لاکچریان بفرست. جشن بعدیشون یه سفر دریایی برای مهمونا بوده که 94.5 میلیون پوند هزینه‌اش بوده که در اطراف دریای مدیترانه بوده و باز برای این مهمونی هم 800 نفر مهمون رو با کشتی بردن که دوباره جشن عروسی رو روی دریا بگیرن. این دفعه کیتی پری، بک استریت بویز برنامه اجرا کردن. باز این کشتی سواری هم تموم شده و بالاخره یه مهمونی سنتی به عنوان مهمونی عروسی اصلی گرفتن. این دفعه جاستین بیبر رو دعوت کردن که 7 میلیون پوند بگیره و براشون برنامه اجرا کنه. حالا چرا جاستین بیبر؟ ظاهراً خواننده مورد علاقه عروس خانم بوده. لوئیس فانسی هم آهنگ دسپاسیتو رو خونده و ریما هم کالم داون رو اجرا کرده. خلاصه که خانواده آمبانی ملت رو کشته با عروسی پسرش. پلیس بمبئی به ساکنان شهر هشدار داده بوده که از 12 تا 15 ژوئیه که زمان عروسی این خانواده است، ترافیک دائمی در اکثر نقاط شهر وجود داره، چون هزاران تامین کننده، مهمون، نیروهای امنیتی مهمونا و نیروهای امنیت مراسم راهی محل برگزاری میشن. بنابراین مردم حواسشون به رفت و آمدشون باشه. گفته بودم که خونه آقای آمبانی پدر 27 طبقه است و جشن آخر هفته روز جمعه اونجا برگزار شده بوده. مراسم بعدیشون هم روز شنبه در مرکز همایش جهانی جیو متعلق به پدر آنانت مکیش آمبانی بوده. برای لباس شرکت کننده ها در این مراسم بافنده های متخصص ماه‌ها وقت صرف دوخت حدود 100 ساری ابریشمی کمیاب با استفاده از نخ‌های طلا و نقره کرده بودند که هر کدوم بیش از 100,000 پوند ارزش داشته.
موقع ورود مهمونا به سالن 18.5 هکتاری 20 میلیون گل توی مسیر راهشون میبینن که یه تیم متشکل از 500 گل فروش تزیینشون کرده بودن. انتظار میره که بیش از 100 میلیون پوند هدیه از طرف مهمونا به این زوج داده شده باشه. پدر دامادم یک ویلای 62 میلیون پوندی توی دبی کادو داده که توی پالم جمیراست و 10 اتاق خواب داره و یه ساحل خصوصی، به علاوه یه ماشین بنتلی کانتیننتال GTC اسپید 500,000 پوندی. توی جواهراتی هم که عروس خانم کادو گرفته یه سنجاق سینه 2 میلیون پوندی کارتیه است که بی‌نظیره. چند نکته در مورد این عروسی. اول این که جواهر روی کلاه داماد 1 میلیارد و 600 میلیون دلار میارزه. بعد عروسی هم به هر کدوم از ساقدوشاش یه ساعت 240,000 دلاری هدیه داده، ولی بیشتر مراسم رو با دمپایی گذرونده. توی عروسی هم نخست وزیر هند اومده و براشون دعا کرده که خوشبخت بشن. کل خانواده آمیتاب بچان و شاهرخ خان و سلمان خان و بقیه خانا به علاوه آشواریا حضور داشتن. با اینکه جواهرات کیم کارداشیان خیلی تو چشم بوده و توی دنیا سر و صدا کرده، اما به پای جواهرات مادر داماد و عروس داماد نمی رسیده. در هند فقط 1% مردم ثروتمندن و همونا 40% ثروت هند رو در اختیار دارن. موکیش آمبانی 9مین فرد ثروتمند جهانه و این ولخرجی برای عروسی پسرش به گفته منتقدان نادیده گرفتن و چشم بستن به روی واقعیت‌های هندوستانه. خلاصه که توی جشن اصلی ازدواج این جناب بچه مایه‌دار 37,500 آیتم غذایی بوده که 500 سرآشپز مسئول تهیه‌شون بودن. هزینه ازدواجش هم 15 برابر بیشتر از عروسی شاهزاده هری بوده و 563 میلیون پوند هزینه این عروسی بوده. هر کی گفته پول خوشبختی نمیاره پاش بره دهنشو بشوره. نظراتو توی کامنت ها برام بنویس که با عروسی شاهانه اگه پولدار باشی موافقی یا نه. اگه تا حالا هم سابسکرایب نکردی انجامش بده که دیگه وقتشه. زنگوله رو هم بزن تا ویدیوها که آپلود شد زودتر از بقیه برات نمایش داده بشه. ممنون از همراهی تا آخر این ویدیو.